بفرمایید. سلام، من قدیر هستم. کی هستین؟ من قدیر هستم از آنتاکیا. فاطمه نور. ها، آقا قدیر، منتظر شما نبودیم. میفهمم، بسیار ببخشین، بیخبر آمدم، اما من نخواستم بیش از این منتظر بانمش. کیرا نخواستین منتظر بانین؟ آقا خیری خانه هستن؟ شما بفرمایین به باغچه برین، من با پدرم خبر میدم.